چیزی از او به فراموشی نمی رود، همچین گوشی او را یاد می گیرد. روایات در ذیل این آیه مبارکه از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خیلی زیاد. در کتاب شریف احقاق الحق جلد سوم صفحه 147 و 48 و بعد اونجا صفحات زیاد و منابع خیلی زیاد را مرحوم علامه بزرگوار آیت الله العظمی مرعشی و همکاران ایشان جمع آوری نمودند از کتب مخالفین که این آیه در شأن امیرالمؤمنین علیه السلام نازل گردیده. و بعد در مستدرکات همین کتاب شریف احقاق الحق هم در اونجا هم شما میبینید که خیلی زیاد از روایات را جمع آوری نموده اند که آیه شریفه در سوره الحاقه درباره امیرالمؤمنین علیه السلام می باشد. مثلا حافظ ابو نعیم در حلیة الاولیاء جلد 1 صفحه 67 چاپ مصر نقل می کند از امیرالمؤمنین علیه السلام که رسول خدا فرمود یا علی ان الله امرنی ان ادنیک و اعلمک لتعیه. فرمود رسول خدا فرمودند که امیرالمؤمنین ابوالحسن برادر من، خدا به من امر فرموده که من شما را نزدیک خود بگردانم و به شما بیاموزانم و به شما بیاموزم و به شما یاد بدهم لتعی، تا که تو خوب فرا بگیری، من بیاموزم به شما و شما خوب فرا بگیری. و انزلت هذه الآیه، و این آیه نازل گردید و تعیها اذن واعیه فانت اذن واعیه لعلمی. پس این وقتی خدا به من امر کرد که من شما را نزدیک خود بگردانم، خداوند خودش این آیه را نازل فرمود که و تعیها اذن واعیه، قرآن کریم را، حکمت قرآن را، بواطن قرآن را، اسرار قرآن را و همچنین ظواهر قرآن را آن کسی که فرا میگیرد خوب فرا میگیرد و هیچ از او فوت نمی شود، او آن گوش فراگیری است. فانت اذن واعیه لعلمی، پس شما آن گوش فراگیرنده هستید، گوش فراگیرنده هستید از برای علم من. باز علامه واحدی نیشابوری در اسباب النزول صفحه 339 چاپ هندیه به مصر، اونجا همین مطلب را ان الله امرنی ادنیک ولا اقصیک و ان اعلمک و تعی و حق علی الله ان تعی فنزلت و تعیها اذن واعیه، که باز را همین مطلب را با کلمات کمی مختلف با سند دیگر از بریده روایت کرده. علامه زمخشری در کشاف خود در ذیل این آیه، علامه شیخ عبدالرؤوف مناوی در کواکب الدریه، علامه ثعلبی در تفسیر خود، فخرالدین رازی در تفسیر خود و گنجی شافعی در کفایت الطالب و علامه نیشابوری در تفسیر خود و خیلی دیگران از بزرگان که اینجا، قرطبی در تفسیر خود، بله متقی و هندی در کنز العمال و خیلی دیگر از 10 مورد دیگر را که اینجا ایشان اسم برده که حالا چون مطلب مشهور است، معروف هست و قابل نقاش نیست و بله متعصب ترین نواسب فضل ابن روزبهان این مطلب را در خود ابطال الباطل خود پذیرفته که این درباره امیرالمؤمنین علیه السلام نازل شده، لذا اصل ثبوت واقعه و شأن نزول آیه اثبات زیاد نمیخواهد، چون مخالف در اینجا و منکر در اینجا معروف و مشهور ما کسی سراغ نداریم. آنچه مهمه فقه این آیه مبارکه و فهم این آیه مبارکه هست و استخراج نکات از این آیه مبارکه در شأن امیرالمؤمنین علیه السلام می باشد. پهلوان یک کلام، پهلوان یک کلام، حضرت عباس علیه السلام، پهلوان